سلام، من مرشادم و به مجله فوتبالی MDAI خوش اومدین. خب دوستان، رفته رفته داریم به پایان مسابقات یورو 2024 نزدیک میشیم. مراحل نیمه نهایی هم تموم شد، جایی که اسپانیا مقابل فرانسه و انگلیس مقابل هلند به میدون رفتن. بازی‌های جذابی از آب در اومد، پر از حاشیه و افتخیز بود. میریم با بازی اول شروع کنیم. بله، میرسیم به بازی اسپانیا و فرانسه، دو تا تیم مدعی که این مرحله به هم دیگه خوردن. اسپانیا یکی از جذاب‌ترین تیم‌های جام مقابل فرانسه‌ای که دشان هدایتش میکنه. این جام اصلاً خوب نبوده، اما هر جور شده خودش به مرحله نیمه نهایی رسوند. بازی شروع شد و خیلی زود خروسا بودن که به گل اول رسیدن، روی پاس گل فوق‌العاده کیلیان امباپه و گل موانی. اولین گل در جریان بازی فرانسه در یورو و آخریش رو رقم زدن. بله، همونطوری که میبینید کلومانی با ضربه سر دروازه اسپانیا رو باز کرد. اما این پایان ماجرا نبود. در همین نیمه یامال 16 ساله که اتفاقا روز فینال مسابقات روز تولدش هم هست، یه بدن میاد جلوی ربیوت، یه ضربه زیبا فوق‌العاده و جذاب که کلمات کم میان برای توصیف این گل زیبا. گلی که 100% مطمئن باشید تو تاریخ ثبت میشه از یامال 16 ساله در نیمه نهایی یورو، اونم مقابل فرانسه. بازی 1-1 میشه و حالا تو همون نیمه با گل به خودی کانده 2-1 بازنده به رختکن میرن. بله، نیمه دوم شروع میشه. چه انتظاری از دشان دارید؟ واقعا چه انتظاری دارید؟ هیچ کار خاصی نتونست بکنه، موقعیت خاصی ایجاد نکرد، هرچه زدن به در بسته خورد و در نهایت اسپانیا با نهایت شایستگی به فینال مسابقات یورو 2024 صعود کرد و منتظر حریفش بود که از دل بازی انگلیس و هلند در بیاد. اما دومین بازی نیمه نهایی یورو 2024 انگلیس در مقابل لاله‌های نارنجی هلندی‌ها، گرت ساوتگیت و رونالد کومان، دو تا هندونه سربسته‌ای که اصلا معلوم نبود چی از آب در بیاد این بازی، چون دو تا تیم اونجوری که باید خودشون نشون نداده بودن. بازی شروع شد خیلی زود. هلندیا با گل ژاوی سیمونز بازی رو 1-0 شروع کردن و در ادامه یاران انگلیس با پنالتی هری کین موفق شدن بازی رو به تساوی بکشونن. نیمه اول با همین نتیجه 1-1 تموم شد و دو تا تیم به رختکن رفتن. اما در نیمه دوم بازی کاملا یه بازی اقتصادی و محتاطانه از جانب هر دو تا تیم بود. نه انگلیس جرأت حمله داشت نه هلند و هیچ کدوم کار خاصی انجام نمیدادن. اما رسیدیم به دقایق پایانی. گرت ساوتگیت درسته هر چقدر که ازش انتقاد بشه، با تعویضی که کرد و تعویض‌هایی که بهتره بگم که کرد، بازی رو کلا برگردون، تیمش صعود کرد به فینال. بله، هری کین از بازی کشید بیرون، فیل فودن هم از بازی کشید بیرون، به جای فیل فودن کول پالمر و به جای هری کین واتکینز رو به بازی فرستاد. خب من خودم اون لحظه گفتم چی تو مغزت آقای ساوتگیت که هری کین رو میفرستی بیرون؟ شاید بازی بره به پنالتی ها، شاید بره به وقتای اضافه، اون موقع میخواد چیکار بکنی؟ اما تعویض طلایی ساوتگیت، پاس گل کول پالمر و ضربه استادانه واتکینز واقعا فوق‌العاده بود. در صحنه اینجاست که یه بازیکن بزرگ تفاوت‌ها رو رقم میزنه. در لحظه گل رو برای انگلیس به ثمر رسوند و در دقیقه 91 همونطور که میبینید کار به نفع انگلیس تموم شد و انگلیسی‌ها به فینال مسابقات یورو صعود کردن. بله، ما باید منتظر روز یکشنبه باشیم، جایی که فینال یورو انجام میشه در شهر برلین. انگلیس و اسپانیا، شاگردان ساوتگیت مقابل شاگردان دلافوئنته، ببینیم چه بازی عذاب در میاد. اسپانیایی جذاب و دوست داشتنی این جام که فوق‌العاده بازی میکنه در مقابل انگلیسی که خیلی محتاطانه و خیلی به سختی خودشو به فینال رسونده. باید ببینیم که چی میشه. خیلی ممنون از اینکه همراه ما بودین. اگه پیشبینی از فینال یورو و قهرمان یورو دارید تو کامنت ها حتما برای ما بنویسید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خیلی ممنون. خداحافظ.